بچه برادرم مدرسه نمیره به خاطر اینکه شبا نمیخوابه. خیلی به پدرش وابسته است. صبح من میخوام ببرم مدرسه با من نمیاد. من خودم هم سر کار میرم. درگیر پدرم هستم. از پدر و مادرم نگهداری میکنم. با من مدرسه نمیاد. فقط بهانه پدرشو میگیره. بابام ببره مدرسه، بابام بیاره دنبالم. مشقاشو نمی‌نویسه. هر چقدر من شبا سعی میکنم باهاش کار کنم خودم تو خونه، فقط گریه زاری میکنه. میگه من بابام میخوام با بابام برم مدرسه. من به خاطر این نمیرم مدرسه که بابام پیشم نیست. دوست دارم با بابام برم. وقتی بابام پیشم نیست ناراحتم، نمیتونم جایی برم، نمیتونم مدرسه برم. دوست دارم بابام پیشم باشه. بابام میبردم پارک، منو میبرد مدرسه. همیشه برام هر چی که دلم میخواست میخرید. الان که پیشم نیست خیلی ناراحتم، نمیتونم برم مدرسه. دلم برا بابام تنگ شده، شب خوابم نمیبره. فقط دوست دارم بابام پیشم باشه. بابام وقتی پیشم همیشه خوابم میبره، ولی الان که پیشم نیست خوابم نمیگیره.